افسر سلطان گل پیدا شد از طرف چمن، مقدمش یارب مبارک باد بر سرو و سمن. خوش به جای خویشتن بود این نشست خسروی، تا نشیند هر کسی اکنون به جای خویشتن. خاتم جم را بشارت ده به حسن خاتمت، که اسم اعظم کرد از او کوتاه دست اهرمن. تا ابد معمور باد این خانه، که از خاک درش هر نفس با بوی رحمان میوزد باد یمن. شوکت پور پشنگ و تیغ عالمگیر او، در همه شهنامه ها شد داستان انجمن. خنگ چوگانی چرخت رام شد در زیر زین، شهسوارا چون به میدان آمدی گویی بزن. جویبار ملک را آب روان شمشیر توست، تو درخت عدل بنشان بیخ بدخواهان بکن. بعد از این نشگفت اگر با نکهت خلق خوشت، خیزد از صحرای ایزج نافه مشک ختن. گوشگیران انتظار جلوه خوش می کنند، برشکن طرف کلاه و برقع از رخ برفکن. مشورت با عقل کردم گفت حافظ می بنوش، ساقیا می ده به قول مستشار مؤتمن. ای صبا بر ساقی بزم اتابک عرضه دار، تا از آن جام زرافشان جرعه‌ای بخشد به من.